اینجا یک هتل بزرگیه، 184,000 متره. وسط اتاق یک جکوزی بزرگ هست. توی این بار آبجو هم به صورت شیشه‌ای مارک توبورگ به صورت رایگان داده میشه. اینجا یه شهر بازی مانندی داره که عصرا این قسمت کار میکنه. خروجی چند تا سرسره از اینجاست. یک سرسره بزرگ داره که تا اینجا میاد. گفتم هتل 2 تا اسنک بار داره، یکیش هم اینجاست تو بخش ساحلی. اسپانسر زیرو پلاس. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم منطقه بلک آنتالیا هتل زانادو. تشکر میکنم از شرکت زیرو پلاس، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. وارد لابی هتل میشیم. یه طرفمون رسپشنه، یه طرفمون گست ریلیشنه و اینجا یک میز ولکام هست که 2 نوع نوشیدنی، شامپاین و چند مدل هم اینجا لوکوم هستش که واسه مسافرایی که وارد شدن از اینجا پذیرایی میشن. اینجا بخش رسپشن هتل. به محض ورود به هتل باید تشریف بیارین اینجا به همراه پاسپورت و برگه وچری که از طرف آژانس جایی که رزرو کردین بهتون دادن. میایین اینجا طبق قانون بین‌المللی که توی همه هتل‌ها ساعت 2 بهتون اتاق میدن. روز آخرم ساعت 12 باید اتاقتون رو تحویل بدین. روبروی رسپشن بخش گست ریلیشن هست، ارتباط شما با هتل. اگه کم و کسری داشتین، درخواستی داشتین، میتونین از این قسمت انجام بدین. واسه رزرو آلاکارت ها و بونگالوهایی که از حالا بیرون بهتون نشون میدم، از اینجا باید اقدام کنید. این هتل تعداد آلاکارت زیادی داره ولی 2 تا از این آلاکارت ها به صورت رایگانه. اونا رو میتونین از اینجا رزرو کنین ولی شرطش اینه که 3 شب اینجا اقامت داشته باشین. یعنی طی هفته‌ای که هستین از 2 تا از آلاکارت ها، اون 2 تا میتونین به صورت رایگان استفاده کنین. آلاکارت کباب و آلاکارت ایتالیایی هستش که به صورت رایگان. بقیه آلاکارت ها تو این تاریخ که ما اومدیم 35 یورو هزینه‌شه، میتونین پرداخت کنین و استفاده کنین. یه سری پکیج هم دارن، پکیجای مثلا تولد دارن، پکیجای مراسم خاصی دارن که اینا هم خواستین در مقابل هزینه میتونید از اینجا رزرو کنین و استفاده کنین. اینجا بخش گست ریلیشن این هتل. توی لابی هتل 2 تا بار هست. یکی از بارها اینجاست تا ساعت 12 شب کار میکنه. یک بار دیگه هستش که پشت رسپشن بهتون نشون میدم. اون ساعت 9 شب شروع میکنه تا صبح کار میکنه. یعنی توی این هتل 24 ساعت شبانه روز نوشیدنی هست ولی توی یک بار نیست. این بار که تا ساعت 12 شب کار میکنه، انواع نوشیدنی الکلی و غیر الکلی رو میتونید از اینجا بگیرید. خواهش کردیم تعدادی از نوشیدنی‌هایی که جزو کانسپت هست و به صورت رایگان داده میشه رو به ما نشون میدن. از نوشیدنی‌های معروف تعدادیشو جلو آوردیم. اون نوشیدنی‌هایی که بالا هستن همشون به صورت رایگانن ولی اینا حالا تعدادی از نوشیدنی‌های معروف بودش که خواهش کردیم جلوتر بیارن که تصویر بگیریم برای شما. توی این بار آبجو هم به صورت شیشه‌ای مارک توبورگ به صورت رایگان داده میشه که نامحدود میتونین بگیرین و استفاده کنین. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی، همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. گفتم یک باری پشت رسپشن هست، اون اینجاست، آیریش پاپه و ساعت‌های کارکرد این ساعت 9 شب به بعده تا ساعت 7 صبح ولی ما خواهش کردیم که درشو باز کنن تا فیلم بگیریم و به شما نشون بدیم. این باری که اینجا هست یک حالت سن مانندی هم داره، یه قسمتی داره که برنامه اجرا میشه. این هتل چون 12 ماه کار میکنه، توی فصلایی که هوا خنکی یه سری برنامه‌ها رو هتل اینجا اجرا میکنه. یک باریه که در واقع شب تا صبح کار میکنه و انواع نوشیدنی الکلی و غیر الکلی میتونین از اینجا بگیرید. خروج از این باره یه بورد اینفو هم اینجاست. برنامه‌ای که بیرون از در واقع این ساختمون اجرا میشه رو نوشته. یه سری برنامه‌های شب هم نوشته. بیشتر این واسه زمستونه که اگر بیرون هوا خوب نباشه، برنامه‌ای که بیرون نمیتونن اجرا بشن رو مینویسه که داخل همین باره اجرا میشه. ولی در کل یک بورد اینفو بزرگی هم بیرون هستش که با هم خواهیم دید.
اینجا یک استخری هستش که واسه کانسپت زمستونه. الان کار نمیکنه و حتی آبش هم خالی کردم. اگه توی فصل اومدی که هوا خنکه، اینجا استخر سرپوشیدش از اینجاست که الان کلا تعطیله دیگه، بسته. می‌خواستم جاشو بهتون نشون بدم. طبقه پایین همینجا که هستیم سالن فیتنس هست که بریم اونم با هم ببینیم. اومدیم طبقه پایین، اینجا سالن فیتنس داره و گیم روم داره. گیم روم از اون ور یک مسیری هست، از اونجا بهتون نشون میدیم، ولی فیتنسش رو بریم با هم ببینیم. ساعت 8 صبح تا ساعت 22 یعنی 10 شب اینجا بازه. بریم سالن فیتنس رو با هم ببینیم. هتل اینجا هم یه دیسکو سرپوشیده داره که ساعت 11 شب شروع به کار میکنه تا ساعت 1 شب. اینجا بیشتر توی زمستون استفاده میشه. بیرون دیسکو روباز داره که در ادامه با هم خواهیم دید. الان خب تو این تایم کار نمیکنه، ولی فکر کنم چراغاش روشن. داخل رو ببینیم با هم. بریم میریم اونور لابی رستوران و طبقه پایینش اسپا رو ببینیم. اینجا بغل رسپشن هم یه دستگاه شارژ هست. اینم دیدم توضیح بدم بهتون. اگه خالی باشه شما میتونین اینجا گوشیتون رو یا حالا هر وسیله‌ای که دارین بزنین توی شارژ. 3 مدل هم ورودی داره و پسورد بدین. اینجا گفت میشه میمونه. هر وقت حالا استفادهتون تموم شد میاین باز میکنین و گوشیتون و ایناتون رو برمی‌دارین. با پسورد مخصوص خودتون میتونین اینجا بزنین توی شارژ دستگاهاتون. از بغل همین بار یک مسیری هستش که میره به سمت رستوران اصلی. بریم اونجا رو با هم ببینیم. هتل سالن‌های کنفرانس خیلی بزرگی هم داره که هم از بیرون ورودی داره، هم از اینجا داره. واسه جلسات، عروسی، واسه مراسم هم میشه از اینجا استفاده کرد. البته سالن‌ها به صورت اکسترا هستن. یعنی شما اگه بخواید یه گروه بیاین اینجا یک مراسمی رو برگزار کنید، باید از اون قسمت فروش قیمت و شرایطش رو بپرسید. و رستوران اصلی که اینجاست، توی مسیرش کلی اینجا جوایزی که هتل از شرکت‌های مختلف، سایت‌های مختلف گرفته رو زده. خود رستوران اصلی که اینجا ساعتاشو زده، ساعت 7 صبح تا ساعت 10:30 صبحانه دیرکرد، ساعت 10:30 تا ساعت 11، 12:30 تا ساعت 2:30 نهار، ساعت 18:30 تا ساعت 21 شام و اسنک شبانه که ساعت 23 تا ساعت 2 شبه. اینم واسه مسافراییه که به وعده شام نرسیدن میتونن از این استفاده کنن. گفتم هتل 24 ساعت بار داره ولی رستوران 24 ساعته نداره. یعنی بین ساعت 2 شب تا ساعت 7 صبح که صبحانه شروع میشه دیگه چیزی واسه خوردن نیستش. اینو خواستم اضافه کنم. وعده نهار هستیم. قبل اینکه مسافرا بیاد خواهش کردیم که بریم فیلم بگیریم واسهتون، بریم داخل با هم ببینیم.
از اونجا راه بود واسه رفتن به محوطه، ولی یه سری امکانات تو همین ساختمونه هستش طبقه پایین. بهتون نشون بدیم از همون لابیه میریم به سمت محوطه و مسیر اصلی رو میبینیم. اینجا همون جایی که گفتم سالن‌های کنفرانس هست. ورودی اسپا یعنی حموم ترک هم از اینجاست و یک حموم ترک خیلی بزرگ داره. بریم داخل حموم ترکش هم ببینیم. اومدیم پایین، اینجا آفیس پزشک می‌بینیم. خدمات پزشکی توی همه هتل‌ها به صورت اکستراست. شما اگه بیمه داشته باشین، بیمه مسافرتی، میتونین به صورت رایگان از خدمات اون استفاده کنین. ولی قبل هر گونه اقدامی با اون شماره یا ایمیلی که پایین برگ بیمه هست در ارتباط باشین که با کدوم بیمارستان قرارداد دارن و مراحل استفاده از بیمه رو بهتون بگن. در ادامه اینجا اسپا هست. بریم اسپا رو با هم ببینیم. یک سینمایی هم اینجا هست، سینمای هتل. اینم به صورت رایگانه. برنامه‌ای اگه داشته باشه اینجا میزنه و تعقیب کنین. میتونین از سینما هم استفاده کنین. هتل اینجا مسجد هم داره که میتونین استفاده کنین و در ادامه اسپا هست، همون حمام ترک. بریم داخل حمام ترکش هم با هم ببینیم. وارد اسپا که میشین یه راهرو طولانی اومدیم و رسیدیم به اینجا که دسک اینفوشه. اینا پکیجایی دارن که به صورت اکستراس بهتون اینجا معرفی میکنن. خدمات ماساژ، کیسه کشی، ماسک صورت، این خدمات و یه سری خدمات دیگه اینا به صورت اکستراس. یه سری قسمت‌های رایگانی هم داره مثل خود حمام ترک و سونا. اونا رو با هم میبینیم، ولی خواهش کردیم یک سویت خیلی قشنگی داره که اونو آماده کنن تا بهتون نشون بدیم. توی بخش اسپاش هم یک فروشگاه مانندی داره که محصولاتی که خودشون دارن استفاده میکنن اینجا هم به نمایش گذاشتن، هم میتونین از اینجا خریداری کنین. اسپای نسبتا بزرگ و تکمیلی داره. اینجا محصولات و اون برندی که خودشون استفاده میکنن و هم به نمایش گذاشتن، هم میتونین خریداری کنین. اول بریم با هم اون سویت رو ببینیم. البته سویت‌های زیادی هست. ایمپریال سویت بزرگترین و بهترین سویتیه که اینجا هست و دو نوع پکیج داره. یک پکیج 4 ساعته داره، یک پکیج 5 ساعته داره که خدماتش فرق میکنه. داخلش ماساژ داره و حالا یه سری ماسکای صورت داره، یه سری پکیج کامله. خود سویت هم ورودیش از اینجاست. اینجا ایمپریال سویتیه که بهتون گفتم. برای استفاده از این اتاق دو نوع پکیج است. پکیج 4 ساعته و پکیج 5 ساعته. وسط اتاق یک جکوزی بزرگ هست، یک تخت خواب هست، دو تا تخت ماساژ هست. اینجا یه آشپزخونه هم داره. اتاق کامله. بیرون یه دونه استخر واسه خودش داره که اگه شما توی فصلی اومدین که هوا خنک بود، حتی استخر بیرون سیستم آب گرم هم داره. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی، یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. این استخر مخصوص این اتاقه. توی فصلایی که هوا خنکه اینجا سیستم آب گرم هم داره. یه فضای کاملا خصوصیه. اون آبشار مصنوعی هم که دیگه فوق العاده است. دو تا هم از این ماساژهای توی آبی هم داره. شما اگه اونجا دراز بکشین و اون دکمه رو بزنین، با فشار آب بهتون ماساژ داده میشه. این بغلش هم دو تا سونا داره مخصوص همین اتاقه. سونای بخار هم هست، سونای خشک هم هست. اینجا سونای بخارشه و سونای خشکی که بازم اینم مخصوص این سویته، یعنی مسافر دیگه اینجا نمیاد. این قسمت هم اتاقک تعویض لباس و دو تا دوش داره. داخل خود همین اسپا هم یه استخر سرپوشیده داره که یه قسمتش روبازه. این توی فصلایی که هوا خنکه سیستم آب گرم داره. هم قسمت سرپوشیده داره، هم از اون پایین وصل میشه به قسمت روبازش که گفتم آب گرم داره. اینجا قسمت سرپوشیدشه که دورها دور اینجا حالت جکوزی و ماساژ آب داره به صورت رایگانه. یعنی شما بیاین اینجا وایسین و این دکمه رو بزنین شروع میکنه به کار کردن.
از این پایین راه داره به استخر روبازه و خود استخر روباز قسمتی داره که شما میتونید اونجا دراز بکشین، یکم عمقش کمتره و بازم از اون دکمه ها داره که میتونید بزنین و حالت جکوزی از پایین آب با فشار بزنه. یه حالت ماساژ آب داره. این قسمت به صورت رایگانه، میتونین استفاده کنید. خود حمام ترکیش هم اینجاست که اسمش سلطانه. خود حمام ترک قسمتی که مسافران میتونن به صورت رایگان استفاده کنن اینجاست. یک حمام ترک دیگه اینجا هستش که این حالت VIP داره. این قسمت اکستراست. اینجا برای خودش یک حمام ترک جدا داره و یه اتاق استراحت یا ریلکس روم، یه اتاق استراحت جدای مخصوص خودش هم داره. یک اتاق استاندارد ماساژ هم بهتون نشون بدیم. اون اتاقی که با هم دیدیم اتاق VIP بود، اینم اتاق استاندارد. هر دوی اینا به صورت اکستراست. اون تا اونجا VIP، خب قیمتش بالاتره. اینجا پکیجش قیمتش ارزان‌تر از اون حالت VIP هست که بهتون نشون دادیم. اگه شما پکیج ماساژ بگیرید توی همچین اتاق بهتون در واقع ماساژ میدن. از اینجا میره به سمت همون لابی. از اینجا رد شدیم، در واقع رفتیم رستوران. یه سری امکانات طبقه پایینه، بریم با هم ببینیم. پایین که میایم مغازه ها هستن، حالا با هم میبینیم. اینجا یک گیم سنتر هست. گیم سنتر رو با هم ببینیم. عکاسی هتل به صورت اکسترا توی همه هتلایی که تا حالا رفتیم اکسترا بوده و همونجوری که گفتم گیم سنتر هست. گیم سنتر رو داخلش ببینیم. بولینگ هم داره. گیم سنتر و بولینگ توی هتلایی که تا الان رفتیم همشون به صورت اکسترا بود، به استثنای یکی دو مورد و کل در واقع اونجا به صورت رایگان. از گیم سنتر که میایم بیرون، اینجا مسیریه که فروشگاه ها هستن، لباس فروشی هست، مارکت هست. اینا خب طبیعتا به صورت اکستراست و در ادامه یک باری هستش که میخوایم اونو بهتون نشون بدیم. این بار ساعت 11 صبح تا ساعت 18 کار میکنه و نکته مهمش اینه که هم حالت پاتیسری داره، هم نسبت به اون فصلی که اومدیم آب میوه طبیعی داده میشه. مثلا الان سیب هست، پرتقال هست و هویج هست. توی این ساعت ها آب میوه طبیعی اینجا داده میشه. نامحدود میتونیم بگین و استفاده کنیم. تعدادی اینجا شیرینی و شکلات هست، اینا هم به صورت رایگانه. توی این بار نوشیدنی الکلی داده نمیشه. چای و قهوه و انواع دمنوش ها به صورت رایگان سرو میشه. بازم تعدادی مغازه هست، مارکت اصلی هتل هست، آرایشگاه هست. اینا همشون به صورت اکستراست و مسیری که میرسه به آمفی‌تئاتر هتل، ولی ما از این مسیر نمیریم. از بیرون آمفی‌تئاتر رو بهتون نشون میدیم. الان برمیگردیم داخل. من میخوام اون مسیر اصلی که از لابی وارد محوطه میشه رو بهتون نشون بدم. بعد امکانات بیرون از اونجا با هم میبینیم. بریم بازم داخل لابی. خب اومدیم محوطه هتل. اینجا یک تراس بزرگی است. اینور همون رستورانیه که با هم دیدیم. اون قسمت استخر سرپوشته که گفتم تو این فصل کار نمیکنه اونجاست و از اینجا اولین استخری که میبینیم استخر آنتیک هستش. اینجا طراحی و معماریش طراحی آنتیک، معماری آنتیک داره و از روی معماری رومیا گرفته شده. یه استخر خیلی بزرگی اینجا داره، طبقه است. بریم قسمت‌های مختلف رو ببینیم. دو تا استخر دیگه هم داره. یه استخر صفر داره، حالا اونجا رسیدیم بهتون توضیح میدم. یه استخر سایلنت هم داره که یه قسمت دیگه است، اونجا هم با هم خواهیم رفت. هتل یه ساختمون اصلی داره که با هم داریم می‌بینیم. اینجا 4 طبقه است و تایپ‌های مختلف اتاق هستن. یه سری اتاقا هم خارج از ساختمون اصلی هستن که توی بونگالوها هستن. ساختمان‌های 2 طبقه است که در ادامه با هم خواهیم توی بخش اتاقا همش رو بهتون نشون میدیم. از یه طرف بریم و از طرف بعدی برمیگردیم.
اینجا یک هتل بزرگی 184,000 متره. زانادو کلا 3 تا هتل داره. یکی از هتلاش که الان با هم اومدیم یک هتلی در بودروم داره که اون هتلی که توی بودروم فروخته شده به یه شرکت دیگه، ولی با اسم زانادو هنوزم ادامه میده و یک سیستم های کلاس دارن اینا. وقتی توی اسمش نگاه میکنیم های کلاس آل اینکلوزیو. این های کلاس یک کارتیه که شما هر چقدر بیشتر اقامت داشته باشین توی هتل های زانادو امتیاز جمع میکنین و یه سری مثلا توی بخش اسپا، توی آلاکارت ها یه سری مثلا تخفیفات بهتون میدن. اون زانادویی که توی بودروم بود و فروخته شده اون هنوزم جزوی از این های کلاس هست، ولی خب مدیریتش کلا عوض شده. اون یکی هتلشون هم اسمش زانادو ماکابی هستش که توی کشور مصر. اینجا یک پارکابی با هم میبینیم. در واقع 2 تا پارکابی داره اینجا. یه پارکابیش به این شکله، خروجی چند تا سرسره از اینجاست. یک سرسره بزرگ داره که تا اینجا میاد. یه پارکابی کوچیک‌تری هم اونور داخل حالت کیدز کلاب داره، اونجاست. از اینجا یک ویوی از ساختمون اصلی داریم و این استخر آنتیکی که بهتون گفتم با ستون‌های آنتیک و قدیمی به این شکل طراحی شده. این هتل یک طرفش گلوریا گلف قرار داره و یک طرف دیگه‌اش هتل روبینسون قرار داره که هتل روبینسون زیاد توی بازار ایران شناخته شده نیستش. ساختمون اصلی اینجا معماریش ایکس شکله، یعنی از بالا که نگاه می‌کنیم حالت ایکس داره. تو کل هتل هم جاهای مختلف یه لوگوی ایکس مانندی هست، همون حرف اول زانادو هستش که حالا ز تلفظ میشه ولی ایکس نوشته میشه. یه حالت افکت جکوزی داره این قسمت که خودتون میتونین بازو بسته کنید. یه چیز جالب دیگه هم بگم، این تختای آفتاب گرفتن که هستن خودشون روشون از این سایبونا دارن. توی هتل‌ها دیدیم که سایبونای بزرگ میذارن واسه چند تا از این تختا، اینا خودشون سایبون دارن روشون و قابل تنظیمه. اینم باحاله. اینجا استخر صفره، یعنی عمقش از صفر شروع میشه تا 140 یا همچین حالتی داره، حالت ساحلی داره. مثلا یه جورایی استخر انیماسیون هم هست. الان یکی از اکتیویتی‌های ورزشی در واقع اینجا داره اجرا میشه. هتل 2 تا اسنک بار داره. یکی از اسنک باراش اینجاست، یه اسنک بار دیگه تو بخش ساحلی داره. این اسنک بار هم ساعت 12:30 تا ساعت 5 کار میکنه و سلف سرویس نیستش، حالت آلاکارتی داره. شما سفارش میدین، مخصوص شما غذا رو درست میکنن و تا سر میزتون میارن. اینجا رو هم بریم با هم ببینیم. این اسنک بار داخلش یه دونه بار نوشیدنی هم داره که ساعت 10 صبح تا 12 شب کار میکنه. طبقه بالاش هم یک بار دیگه هستش که بعد اینجا میریم میبینیم. دقیقاً بغل همین بارم یه دونه استند بستنی هست، یه قسمت بستنی هستش که اینجا از این بستنی‌های توپی با مارک آلگیدا هر چقدر بخواید میتونیم بگیرید. ساعتی هم که اینجا بستنی داده میشه ساعت 10 صبح تا ساعت 22 تا ساعت 10 شب هست. هم از این بستنی‌های چوبی بسته‌بندی داره، هم از بستنی‌های توپی داره که به صورت رایگانه و جزء خدمات هتل. این بخش هم بخش گزلمه هتل هستش که توی همه هتلایی که رفتیم دیدیم معمولا یک خانم محلی میشینه و از این نونای در واقع گزلمه درست میکنه که به صورت رایگان از این هم میتونین استفاده کنید. این سنی هم که اینجا هست واسه برنامه‌های شبانه هتل یه آمفی‌تئاتری داره که با هم خواهیم دید، ولی یه حالت دیسکو روبازش اینجاست. از برنامه‌های انیماسیون مثلا اینجا دارت هستش که توی ساعت‌های خاصی گروه انیماسیون اینجا اجرا میکنه. اینجا همون سنیه که برنامه‌های شبانه هتل اینجا اجرا میشه. بغل همین سنه هم یک پینگ پونگی هستش که این به صورت رایگانه. توی گیم سنتر داخلش پینگ پونگ بود، اون جزء از گیم سنتر بود یعنی هزینه داشت، ولی این پینگ پونگیه که راکتاش هم همینجاست. این به صورت رایگانه میتونین استفاده کنید.
یک بار دیگه طبقه بالا هست ساعت 20 یعنی 8 بعد از ظهر تا ساعت 12 شب کار میکنه و مثبت 16 ساله. لیلا بار اسمش الان بسته است ولی ما میریم بالا بهتون داخلش رو نشون بدیم. هتل یک کیدز کلاب بزرگی هم داره اونجاست. 5500 متر کیدز کلاب خیلی بزرگه که برگشتنی بهتون نشون میدیم. الان میریم به سمت ساحل هتل. اینجا یه نقشه کلی هتل هست که کامل قسمت‌های مختلف رو نشون داده. البته من از بالا با درون بهتون نشون میدم ولی در کل اگه اینجا بخوام توضیح بدم، هتل ساختمون اصلی و قسمت‌هاش اینجاست. اینجا بخش اتاقاییه که توی محوط هست. اینجا بخش گلفشه، یه مینی گلف داره. زمین بازی گلف بزرگی نداره. استخر ریلکس هستش، کورت‌های تنیس هست و زمین بازی فوتبال هست. یک ویلای خیلی بزرگی اینجا هست و قسمت ساحلی که کلاً جداست. از وسطش یک رودخونه رد شده که الان با هم میریم و میبینیم. داریم از روی یک رودخونه رد میشیم تا بریم به بخش ساحلی. ما این رودخونه رو توی دو تا هتل دیگه دیدیم، هتل سلکتوم فامیلی و هتل سلکتوم نووا که امسال در واقع جزئی از این سلکتوم شده. این همون رودخونه است که از روش یک پلی رد میشه. اینجا یک آلاکارتی داره هتل، آلاکارت ماهیه که به صورت اکستراست. اگه بخواید استفاده کنین حداقل یه روز قبلش باید هزینه‌اش رو پرداخت کنین از بخش گست و رزرو کنین و استفاده کنین. یه نکته جالب دیگه هم که این بخش داره، این پل باز میشه چون از اینجا قایق‌های بزرگ رد میشن و اینکه شما میتونین از خود هتل قلاب ماهیگیری بگیرین به صورت رایگان و اینجا ماهی بگیرین. اینم هستش، جزئی از خدمات هتل که اینم یه چیز باحالی بود خواستم بگم. هتلی که اونور هست هتل روبینسونه که اونم در واقع پل اونه. هتلی هم که اینور هست هتل گلوریا گلفه که اونم بازم یک مسیری داره واسه ساحل اختصاصی خودش. وارد بخش ساحلی شدیم. اینجا یه جورایی سه تا قسمت داره. یه قسمتی داره که فقط واسه بزرگسالانه، اونور مثبت 16 ساله بهتون نشون میدیم. قسمت وسطی که اسنک بار و یه سری امکانات داره و اسکله داره. یه قسمتی هم داره که واسه بازم مثل همون دیسکوی روباز واسه برنامه‌های شبانه‌ای که بزرگن، افتر پارتی اینا اونجا اجرا میشه. بریم از اونجا شروع کنیم و بیایم. اینجا هم یه دسک حوله هست واسه اینه که از اتاق با خودتون حوله نیارین. تو بخش ساحلی میخواین استفاده کنین، این حوله رو استفاده میکنین، بعد پس میدین و دیگه با خودتون حوله از داخل اتاق بیرون نمیارید. یه برد اینفویی هم اینجا هستش که برنامه‌های هتل رو زده، برنامه‌های طی هفته و برنامه‌های روز که اکتیویتی هایی که انیماسیون در واقع واسه مسافرا در نظر گرفته رو میتونین از روی این تعقیب کنین. دیگه بخش ساحلی قسمتی که مسافرا دارن آفتاب میگیرن، حالا از اون ور میریم و میبینیم. اینجا والیبال ساحلی داره، یه قسمتی داره واسه بازی بچه‌ها. کیدز کلاب نیستش، کیدز کلاب داخله، ولی اینجا هم یه قسمتی واسه بازی بچه‌ها هست. مسافرایی که به همراه بچه در واقع اومدن تا اینجا، بچه‌هاشون میتونن اینجا بازی کنن. و همونجوری که گفتم یک سن خیلی بزرگی اینجا هست. سن بگیم یا پلتفرم بزرگیه که واسه برنامه‌های شبانه‌ای که بزرگ هستن و نیاز به جای بزرگی دارن اینجاست. معمولا افتر پارتی ها اینجا اجرا میشه. خودش هم بار داره. تو اون تایمی که اینجا برنامه هست اینجا هم در واقع خدمات میده. یکی از آلاکارت هایی که به صورت رایگانه اینجاست. این آلاکارت کبابه که گفتم به صورت رایگان واسه 3 شب اقامت به بالا میتونین از اینجا به صورت رایگان استفاده کنین، ولی از قبلش باید رزرو کنین از بخش گست ریلیشن. اینجا هم یک اسنک باری هستش که ساعت 12:30 تا ساعت 4 کار میکنه. گفتم هتل 2 تا اسنک بار داره، یکیش هم اینجاست تو بخش ساحلی که اینجا خودش شبها تبدیل میشه به آلاکارت ایتالیایی. 2 تا از آلاکارت رایگان بود، یکی ایتالیایی و یکی گوشت. ایتالیاییش هم اینجا. بریم داخل اینجا رو هم ببین. این اسنک بار هم به صورت آلاکارتیه، یعنی سلف سرویس نیستش. میشینین سفارش میدین و مخصوص شما اون نوشیدنی و غذا رو میارن. ساعت 10 صبح تا ساعت 18 هم قسمت بارش کار میکنه که اونم جزو خدمات رایگان این هتله.
ساحل آنتالیا مخصوصا قسمت بلیک از این لاک پشتای بزرگ میان و توی ساحل تخم‌گذاری میکنن. توی هتل هم به محض اینکه اینو میبینن یا گزارش بهشون میشه دور اون قسمت یه حفاظی میذارن یا یه علامتی میذارن و تاریخ میذارن که مسافران متوجه بشن، مخصوصا بچه‌ها اینا نرن اونجا رو بکنن. اینم اینجا نوشته که اینجا جاییه که لاک پشت تخم‌گذاری میکنن. توی تاریخی هم که شما اومدین اگه دیدین در جریان باشین که واسه اونا علامت گذاری شده و جدا شده. بخش آفتاب گرفتن مسافراست، هم اینور هست هم اینور هست. هتل تعدادی هم پاویلیون داره، هم تو قسمت مثبت 16 داره که با هم میریم، هم تو این قسمت داره. اونا هم به صورت اکستراست و هزینه‌شو پرداخت کنیم و سرویس نوشیدنی هم روش داره. طی روزی که اونجا هستین مال شماست دیگه اون قسمت. میتونین از اونجا هم استفاده کنین. هتل یک اسکله‌ای هم داره و توی خود اسکله هم یک بار داره. بریم اونجا رو هم با هم ببینیم. توی بخش اسکله هم یک باری هست، اینم جزو خدمات رایگانه و بازم از اون اتاقک‌ها، پاویلیون‌ها اینجا هستش که اینا هم به صورت اکستراست. هم اینجا رو میتونین در واقع بگیرین، هم اون پاویلیون‌هایی که هستن. گفتم از قسمت گست با پرداخت هزینه میشه از اینا استفاده کرد. قسمت مثبت 16 سالی که بهتون گفتم اینجاست. این وسط هم پاویلیون ها هستن، از اینجا هم دیده میشه. همون پاویلیون هایی که به صورت اکستراس هم اینجاست. بخش مثبت 16 سال برای خودش یه دونه هم اینجا بار داره که ساعت 10 صبح تا ساعت 18 خدمات میده. اینجا مسافران میتونن آفتاب بگیرن، از دریا استفاده کنن و نوشیدنی هاشون هم از این قسمت میتونن بگیرن. کانسپت نوشیدنی هم که داده میشه مثل همون بار اصلی، همه اون نوشیدنی که اونجا دیدیم اینجا هم هست و به صورت رایگان. پاویلیون های این قسمت دیگه کاملا یه حالت اتاق مانند دارن دیگه، هر کدوم جداست. البته الان اینجا آماده نیست چون رزرو نشده، آماده نیست، ولی اینجوری اتاقک هایی هستن که بغل هم هست که گفتم بازم تکرار میکنم اینجا به صورت اکسترا. گفتم که برگشتنی این کیدز کلاب رو بهتون نشون میدیم. کیدز کلابش اینجاست، یک کیدز کلاب خیلی بزرگی داره. ساعت کاریشو زده، اینجا برد برنامه‌هاشو زده که طی روز چه برنامه‌هایی داره. کلا این کیدز کلاب ساعت 9:30 صبح تا ساعت 7 بعد از ظهر کار میکنه. توی ساعت‌های مختلف هم برنامه‌های مختلفی داره. بریم داخلش رو ببینیم. وارد که میشیم اینجا یه بخش رسپشن داره که واسه بچه‌ها باید ثبت نام کنین و مثبت 4 سال بچه‌ها رو میتونین اینجا بیارین. زیر 4 سال باید یکی از والدین همراهشون باشن. قسمت‌های مختلف داره، بخشه. اینجا یه قسمتی داره که به صورت اکستراست واسه نقاشی، بافتن موی بچه‌ها. این قسمت اکستراست. ولی قسمت‌های رایگان داخلش که الان میریم با هم میبینیم. اینجا یه شهر بازی مانندی داره که عصرا این قسمت کار میکنه. اونجا هم یه بازی دیگه داره، یه دونه حالت قطار هم اونجا داره، چرخ و فلک کوچولو داره و یه بازی دیگه هم اینجا داره که اینم به صورت رایگانه. بخش که گفتم مثلا اینجا 0 تا 3 ساله، ورودیش از اینجاست. البته از اون ور هم ورودی داره. اونجا رو بهتون نشون بدیم. سنای مختلف، قسمت‌های مختلف داره. اما بخش 0 تا 3 سال که گفتم از اینجا ورودیش یه قسمت استخر کوچیک داره. این توی فصلایی که هوا خنکه سیستم آب گرم هم داره اینجا. مثلا این قسمت 0 تا 3 سال یه اتاق بازی هم داخلی داره، قسمت روباز داره، یه قسمت داخلی هم داره. بازم تاکید میکنم زیر 4 سال باید یکی از والدین اینجا باشه. اینجا بخش 4 تا 7 ساله و این سیستم بازی آبی و چند تا سرسره‌ای که اونجا هست اینا هم سیستم آب گرم دارن. قسمت 4 تا 7 سال یه بخش سرپوشیدن داره که اینجاست. اینم داخلش رو ببینیم با هم.
بخش‌های مختلف داره، مثلا قسمت تلویزیونشه که کارتون میذارن واسه بچه‌ها، قسمت آشپزخونه‌شه که به همراه بچه‌ها اینجا مثلا غذا درست می‌کنن، پیتزا درست می‌کنن، حالا نسبت به برنامه اون روزشون. ساعت‌های مختلف داره، وقتی وارد میشین بورد اینفو مخصوص بچه‌ها هست، اونجا ساعتاشو نوشته. قسمت گیمشه، یه سری بازی‌ها مثل لگو اینجور چیزا اینجا دارن که بچه‌ها بازی می‌کنن و در ادامه بازم اتاقک‌های مختلف. از اینجا که میایم بیرون، اینجا در ادامهش یک پارکابی بزرگتر هستش که مثبت 7 ساله. این کلا کیدز کلاب 0 تا 16 سال پذیرش داره. سن‌های مختلف بود. 7 تا 16 سال هم میتونن از این پارکابی استفاده کنن. این پارکابی سیستم آب گرم نداره، فقط اون در واقع زیر 7 سالا داشتن سیستم آب گرم. کلا واسه زمستونم اینجا استخر روباز آب گرم نداره، فقط تو بخش اسپای قسمتی بود که با هم دیدیم، اونجا یه قسمتش در واقع آب گرمه و اون دو تا پارکابی کوچیکه که دیدیم. یه پارکابی اینجا داره، یه پارکابی بزرگی هم اونور داشت که با هم دیدیم. اینجا یک اسنک باری هم داره. البته تو این ساعت که ما اومدیم دیگه تایمش گذشته، کار نمیکنه، ولی واسه اینی که بچه‌هایی که اینجا هستن به همراه خانواده‌هاشون دیگه واسه غذا نرن بیرون بیان، توی ساعت‌های مشخصی کار میکنه. یک حالت سروایور، یعنی یه پلتفرم بازی بزرگ هم واسه بچه‌ها اینجا داره. همین کیدز کلابی که الان با هم رفتیم، یه نقشه بزرگش هم اینجا دم ورودیش هستش که یه کیدز کلاب خیلی بزرگیه. این حالت آمفی‌تئاتری هم که هستش پشتشه که الان با هم میریم اونجا. این همون جایی که وارد شدیم بخش رسپشنشه، یه حالت شهر بازی داشت اونجاست. قسمت 0 تا 3 سال، قسمت 4 تا 7 سال اتاقک‌های داخلی بود. این پارکابی بودش که واسه 8 تا 16 سال بود و حالت اسنک بار داشتش که بهتون نشون دادیم. اینجا هم یه حالت سروایوری داشت، اونجا بود که واسه استفاده بچه‌هاست. حالا توی تصویر شاید زیاد مشخص نشه، ولی این سفیدی که اینجا هست اینا مال گل یاسیه که توی این هتل هم خیلی زیاد است و تو هر هتلی که ما میریم این گل یاسه هست، عطرش کل فضا رو میگیره. ورودی آمفی‌تئاتر از اینجاست، ولی قبلش اینو بهتون نشون میدم. این بورد اینفو اصلی هتله که برنامه‌های شبانه رو زده، روزاشو نوشته و هتل واسه 2 هفته برنامه‌ریزی انیماسیون داره. بعد 2 هفته این تکرار میشه، یعنی یه مسافر اگه 2 هفته اینجا باشه برنامه تکراری خیلی کم میبینه. یه مثلا لایو موزیک از شاید اینا مثلا گروهاش عوض بشن، ولی 2 هفته که مسافر اینجا اقامت داره برنامه‌های مختلف هر شب میبینه. این برنامه‌های خود در واقع این آمفی‌تئاتر است که الان با هم خواهیم رفت و خواهیم دید. و اما قسمت آمفی‌تئاتریش هم که به این شکله و کامل اون معماری روم اینجا میشه دید. توی منطقه سیده آنتالیا یه جایی هست به نام آسپندوس، شبیه اونه، یعنی یه بافت آسپندوسی داره. اونجا یه جای دیدنیه، یه جای قدیمیه که مونده تو منطقه سیده، از روی اونجا گرفتن این بافت و مدلشون. طرحهایی که اطراف هست، حتی خود همون پارکابی که با هم از بالا هم دیدیم، اونم بازم این ستونا اینا از روی معماری آسپندوس گرفته شده و حالت قدیمی و سفر در زمان داره. من توی اینترنت داشتم نگاه می‌کردم، نوشته که معماری میستیک داره و وقتی توی اینترنت زدم اومد معماری عرفانی یا معماری اسرارآمیز معنیش شد. یه معماری متفاوتی داره که توی این هتل با هم دیدیم. سوار این ماشین‌های باگی شدیم و داریم میریم به سمت زمین‌های گلف. البته این هتل زمین گلف خیلی بزرگی نداره، ولی زمین‌های گلف کوچولویی داره که حالا توی مسیر بهتون نشون میدیم. اینجا زمین گلفی هستش که این کوچولو هم داره بازی میکنه. گفتم هتل زمین گلف خیلی بزرگی نداره، ولی یه زمین کوچیکی داره واسه استفاده مسافرا به صورت رایگان. این اتاقایی هم که اینجا هستن اتاقای بنگالو هستن که 2 طبقه هستن و توی هر طبقهشون 8 تا در واقع اتاق هست. در مورد اتاقات تو بخش اتاق کامل بهتون توضیح میدم. اینجا زمین بازی فوتبال و تنیس هستش که به صورت رایگانه کامل، یعنی میتونیم بیاین هم روز هم شب استفاده کنین از اینجا.
اومدیم یه قسمتی از هتل که هتل قراره هر هفته چهارشنبه این برنامه رو واسه مسافرا بذاره، ولی این هفته برای اولین بار توی این سیزن واسه پرسنل شروع کرده. الان تو این تاریخ که ما اومدیم 19 اردیبهشت 1404 واسه پرسنل خودش انجام میده، ولی از هفته بعد چهارشنبه، یعنی هر هفته چهارشنبه واسه مسافرا قراره یه همچین برنامه‌ای تدارک ببینن. هم غذا داره، هم یه سری بازی‌ها داره. یه فضای خیلی باحاله. بریم از نزدیک ببینیم اینجا. یه جایی مثل پیکنیکه. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be, kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from, was asking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me, 'cause I was made to be free. اومدیم بخش اتاقا رو با هم ببینیم. 3306 اولین اتاق، یک اتاق استاندارد. وارد که میشیم سرویس بهداشتی و کمدها هستش که با جزئیات بهتون نشون خواهیم داد و خود اتاق که به این شکله. اتاقای استاندارد اینجا 26 متره هستن و واسه اقامت 2 به اضافه 1 یا 3 تا بزرگسال مساعد هستن. حالا این اتاقی که با هم اومدیم 2 تا تخت جدا هست، ولی این قابلیت رو داره که به هم بچسبن. در صورت نیاز واسه نفر سوم از اون تختای کانگورو میان، از اون تختای کانگورو که نفر سوم هم بتونه از اینجا استفاده کنه. اینجا 2 مدل اتاق است. اتاقایی که داخل ساختمان اصلی ان که این ساختمان اصلی 4 طبقه است و ساختمان‌هایی که بیرون از محوطه هستن. یه فرق بزرگی که دارن، اینا همشون موکتن ساختمان اصلی و مسافرایی که آسم دارن یا حساسیت دارن از اون اتاقا بهشون میدن. این چیز مهمیه. البته اینم اضافه کنم که هتل 25 ساله است و سال 2018 یک بازسازی گذرونده، ولی هتل‌هایی که جدیداً بازسازی گذروندن دیگه کلا موکت نمیذارن، خاطر همین مسئله تمیزی و آلرژی و اینا سنگ یا حالا پارکت میکنن. داخل اتاق‌ها مینی بار هست. داخل مینی بارشون آب میوه، اسپرایت، 2 تا هم آبجو نوشابه گذاشته میشه که اینا جزء خدمات رایگانه. شما اگه استفاده کنین وقتی واسه تمیز کردن اتاقتون میاد دوباره اینم میذارن. اینجا سرویس چای و قهوه هست، کتری هست، تعدادی چای و قهوه اینجا هست. اینم جزء خدمات رایگان هتل. و داخل سرویس بهداشتیشو با هم ببینیم. گفتم هتل بازسازی گذرونده، ولی در کل اتاقا یکم اتاقای قدیمی هستن. البته خیلی نسبت به سنی که میگم 25 ساله است خیلی قدیمی نیست. گفتم بازسازی سال 2018 گذرونده، ولی خب هتلایی که جدیداً بازسازی میکنن، حتی این وانم کلا به خاطر هم مسئله بهداشت هم مسئله امنیتی که مسافر لیز نخورن حذفش میکنن. اینجا یه سری امکانات گذاشته میشه. کاور مو هست، پد واسه پاک کردن آرایش، گوش پاک کن، صابون دست و تعدادی هم اینجا شامپوی بدن و کرم مو هم هستش که از اینا میتونین استفاده کنید. اینجا روبرو کمد هستش که سنسور داره، چراغش روشن میشه. 2 تا اینجا تنپوش گذاشته شده با مارک خود زانادو. دمپایی حوله‌ای هست، نخسوزن، پاشنکش، واکس و لیست خوشرویی اینجا هست. این خدمات همشون رایگانن، ولی خدمات خوشرویی توی همه هتل‌های آنتالیا به صورت اکسترا هستش. اینجا هم یه دونه سیو باکس هستش که وسایل ارزشمندتون رو باید داخل این بذاریم، مثل پاسپورت، حالا پول، و این هم استفادهش به صورت رایگانه. این اتاقی که اومدیم سی ویو هستش و توی هتل اتاقای لند ویو هم هست تو همین ساختمون اصلی و اختلاف قیمت دارن. وقتی دارین رزرو میکنین حتما به این مسئله دقت کنین که اگه میخواین اتاقتون سی ویو باشه بعد ما تفاوتش رو پرداخت کنین و رزرو سی ویو بیاد. البته اینم بگم به خاطر این درختایی که اینجا هست ما طبقه سوم هستیم. اگه یه طبقه پایینتر بودیم دریا رو نمیدیدیم. طبقه سوم و چهارم یعنی سی ویو دارن. هتل در کل 421 تا اتاق داره که گفتم بخشش تو همین ساختمون اصلی هستن، بخشش هم توی محوطه هستن که در ادامه با هم خواهیم دید. اتاق بعدی که میخوایم ببینیم 3314 هست، یک جونیور سویت شامل یک اتاق و یک سالن است. وارد میشیم اینجا سرویس بهداشتی است، اتاق اصلی و سالنش اینجاست. از سالنش شروع کنیم. اینجا یک حالت سالن داره که یک میز کار داره، یک سرویس نشیمن داره، تلویزیون داره. این اتاقی هم که اومدیم بازم سی ویو هستش. 45 متر هستن این اتاقا و واسه اقامت 2 به اضافه 1 یا نهایتا 3 تا بزرگسال مساعد هستن. اتاقای جونیور سویت یک بالکن بزرگی دارن که در ادامه با هم میبینیم.
و اینجا اتاق خوابشه که از اینجا هم به این بالکنش راه داره. خودش اینجا تلویزیون داره، سیستم سرویس چای و قهوه داره، مینی بارش تو همون سالن است که با هم می‌بینیم. بقیه امکانات هتل، امکانات داخل سرویس بهداشتی و داخل کمد ها مثل اتاق قبلیه که با هم دیدیم. اومدیم قسمت بونگالو، اتاقایی که توی محوطه هستن. این ساختمونا 2 طبقه هستن و 12 تا از این ساختمونا هست. توی هر طبقهش هم 8 تا اتاق است، تایپ‌های مختلف. ما اومدیم 2 مدل اتاق هم اینجا بهتون نشون بدیم. یکی از اتاق‌ها همون استانداردیه که توی ساختمون اصلی دیدیم. ببینیم توی محوطه چه شکلیه. یه اتاق فامیلی هم اینجا با هم خواهیم دید. در ادامه هم یه استخر سایلنت بین این بونگالو هستش که با هم اونم می‌بینیم. 5416 شماره اتاق بعدی که می‌خوایم با هم ببینیم یک اتاق استانداردیه که توی ساختمون بونگالوه. عین همون اتاقی که با هم دیدیم، فرقاش اینه که اینجا الان کفش موکت نیست، پارکت هستش. از نظر متراژی مثل همون اتاق قبلی 26 متره. خدماتی که داخل اتاق هست دقیقاً مثل اتاق قبلیه، فقط کفش فرق می‌کنه و ویویی که داره. بقیه امکاناتی که داخل اتاق است دقیقاً مثل اتاقایی که قبل این با هم دیدیم. و اما استخر سایلنتی که وسط دقیقاً این اتاق است و یه فضای خیلی باحالی داره که هیچ صدایی به جز صدای پرنده اینجا نمیاد. خیلی باحاله. بغلش هم یک باری هستش که 3 ساعت 18 کار میکنه. 10 صبح تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه که الان تو این تایمی که ما اومدیم بسته. اتاق بعدی که میخوایم با هم ببینیم فامیلی سویت هست. 5110 شماره اتاقمونه. وارد که میشیم یک سالن و 2 تا اتاق داره. اینجا سالن مشترک این اتاق است. 2 تا اتاق کاملا جدا داره. سرویس بهداشتیشون داخلشون هستن. 2 تا سرویس بهداشتی است. یکی تخت دبل داره، یکی تخت 2 نفره داره و امکانات این اتاق مثل مینی بار و خدماتی که داخل سرویس بهداشتی کمد هست مثل اتاق قبلیه. اینجا 63 متره و واسه اقامت 5 تا بزرگسال مساعد هستش. یک اتاق دیگه هم هست به نام فامیلی روم. فرقش با اینه که یکم کوچیک‌تره و شامل 2 تا اتاق با یک سرویس بهداشتیه. اون الان چون مساعد نبود نتونستیم نشونتون بدیم، ولی خواستم اطلاعات اونم بدم. اینجایی که اومدیم فامیلی سویت هستش. اونجا اتاقی بودش که تخت دبل داشت و یک اتاق دیگه هم اینجاست. هر 2 تا اتاق هم در دارن و میتونن کامل از هم جدا بشن، ولی خب ورودیشون یه دونه است. اینجا هم واسه خودش سرویس بهداشتی جدا داره و توی این اتاق 2 تا تخت تک نفره هست. خب دوستان عزیزم، امروز اومده بودیم هتل زانادو تو منطقه بلک آنتالیا. هتل از لحاظ غذایی و نوشیدنی تنوع و کیفیت خوبی داشت، ولی نسبت به سطح هتل نداشتن خدمات غذایی از ساعت 2 بامداد تا 7 صبح از نکات ضعفش به حساب میاد. هتل کیدز کلاب بزرگ و مجهزی داشت و برای تمام سنین برنامه و پارکابی جداگانه‌ای داشت. از لحاظ لوکیشن هتل طبیعت خیلی خوب و سرسبزی داره و رودخونه‌ای که از وسطش رد میشه جذابیتش رو بیشتر میکنه. با اینکه زانادو جزو هتل‌های ساخت
قدیمی هست، اما به خاطر رسیدگی‌های کوچیک و مداومی که داشته سطح و کیفیتش رو حفظ کرده. اما این قدیمی بودن تو قسمت‌های اتاقش احساس می‌شد. این نظرات ما در مورد این هتل بود. شما طی فیلم با ما هتل رو دیدین. خیلی خوشحال میشیم که تو بخش کامنت‌ها نظرات خودتون رو بنویسید. دوستان اصرار دارن که در مورد قیمت هتل هم صحبت کنیم، ولی قیمت هتل چون نسبت به تاریخ پست و تعداد نفرات متغیر هستش، میتونین از طریق دایرکت پیج اینستاگرام با ما در ارتباط باشین و نسبت به شرایط خودتون قیمت مناسب رو از ما بگیرید. ما ویدیوهای کامل با جزئیاتش رو تو کانال یوتیوبمون میذاریم و ویدیوهای کوتاه شده، استوری و یه سری نظرسنجی هم توی پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم ما رو هم تو اینستاگرام هم تو یوتیوب تعقیب کنید و ما رو به دوستاتون هم پیشنهاد بدید. از شرکت زیرو پلاس تشکر میکنم، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. تا یه هتل دیگه و یک ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.